سلام بچه‌ها، توی این ویدیو متیگویم یه اتاق مخفی گیمینگ توی خونه مامان باباش درست میکنه. بریم ببینیم. امروز دارم یه اتاق بازی مخفی زیر تختم درست میکنم تا از خواهرم قایمش کنم. این آبجی ما ملاحظه نداره، همش میاد تو اتاق من بازی میکنه. حالا چون میخوام اتاق بسازم و امروزم تولدشه، دارم میفرستمش به یه تعطیلات رویایی. ژاپن؟ این الان واقعی شوخی میکنی؟ یه ساعت دیگه حرکت ها زود باشید، چمدوناتون رو جمع کنید برید. بیا بریم زود باش. بیا بریم خیلی خوب، سریع خیلی باید خوب. چمدونا بلند رو نکن. ببندیم. این یکی رو میخوای یا این این یکی؟ هر دوتاشو بگی بریم. دختر تولدی آماده ای؟ بریم. آره دیگه، خلاصه آبجی خانومو فرستادیم با اولین پرواز به سمت ژاپن. بالاخره ساخت و ساز دیگه، کار مردونه است، خوبیت نداره باشه. اما اگه آخر ویدیو منو پیدا کنه، هیچی دیگه بهش یه PS5 بدهکارم. عجب سوراخ گنده ای کف این اتاق ساختیم. تازه سرسره هم داره، میخوام تستش کنم. عاشق دیوونه بازیه. واه، ببین چقدر اینجا فضا داریم. دادا شمرم پیدامون کنن ما دقیقا زیر اتاقتیم. خب ما دیگه آماده ای برای پرواز ژاپن. همیشه تو کل زندگیم رویام این بوده. تازه الان غذامونو گرفتیم، نمیتونم واسه صبر کنم. ما میریم یه چرتی بزنیم. خب ما اولین شبمون رو توی توکیو میگذرونیم، جایی که رباتا کلا ادارش میکنن. اونجا رو نگاه. درود بیکران به شما. به هتل هنا خوش اومدید. فردا قراره همه جا رو بگردیم. همه جا رو. قرار این اتاقو کاملا تبدیل کنیم به خفن ترین اتاق بازی که تا حالا ساختیم. اگه نشدم نهایتش میکنیم گیم نت. طرح و برنامه براش زیاده. قسمت بعدی داستان اینه که بریم فروشگاه و خفن ترین چیزایی که میتونیم تصور کنیم و بگیریم. بله، طبق معمول کجا رفتیم؟ نه دیگه، این بار رفتیم جامبو. من جو اینجا رو خیلی دوست دارم. این ساختمون پلاسکو، نیا کن، آکواریوم داره، چرخ و من فلک الان داره. دقیقا میدونم به چه چیزی نیاز دارم. از این لباس برگیا. آبجیم عمرن تو رو پیدا آره کنه. راحت میتونم تو برگا قایم بشم. آقا میخوایم بریم سوار اون چرخ و فلکه بشیم، خیلی ترسیدم. الان داریم میریم به یه معبد. خدای من اونجا رو ببین. خب ما اینجا اومدیم و دستگاهی فروش رو پیدا کردیم. انگار روی این نوشته عرق. میخوای یه بطری عرق بگیری؟ ما الان میخوایم یونه توست پنیری رنگین کمونی رو سفارش بدیم. خیلی خوبه. آقا چه حالی میده. تا حالا تو فضای واسه چرخ و فلک سوار نشده. تا حالا اینقدر توی فروشگاه خوشحال نبودم. سلام عمو، چطوری؟ خوب. یه سوال، ما داریم خفن ترین ستاپو میسازیم، به نظر چیا توش بذاریم؟ پلی استیشن 5 چراغ RGB و یه کامپیوتر پر باید بازی. یه توپ کوچیک مثل این بگیرید. شما میتونید دارت بورد بگیرید. ننه بابات کجا نمو؟ طبقه پایین. من مامانمو فرستادم چه ژاپن. باحال. یامت ما کوداسای. توی تقاطع شیبویاییم. میگن اینجا شلوغ ترین تقاطع دنیاست. پس یعنی هر بار که ما رد میشیم حدوداً 30,000 نفر دیگه هم با همون رد میشن. بچه‌ها اینو مطمئن نمیشته، گفت 3000 نفره. به یاد استاد 50 سنت میخوام ببرمتون آب نبات فروشی. از این مدل چرت و پرتیجات هر چی دیدی این میخرید. لوگوی ژله‌ای. اینا سهم منه. آبجی اینا 4 روز دیگه میان خونه. نمیخوام بدون اتاق مخفی وجود داره. واسه همین پد آکوستیک میخریم و تو اتاق میذاریم تا صدا در نیاد. صدامو میشنوی؟ اولا کانال منو ساب کردی؟ آره. چون بچه خوبی بودی ساب کردی، باید برات یه چیزی بخرم. اینو میخوای عمو؟ آره. خب دیگه بریم صندوق باش. حساب کنیم. این گرونه، همینو میخوای؟ آره. متیا بیما ساب کنی. خیلی باحاله. همه جا پر آره، رباته. خیلی باحاله. سلام. اولین بارتونه که به ژاپن میاد؟ اولین باره. من تا حالا چیزی شبیه اینو تجربه وقتی نکرده خار مادرمون بودم. تو توکیو حال می اومدن، ما هم داشتیم اینجا خوشگل کردن اتاق بازیمون. داری چه گوهی میخوری؟ هیچی حالا میتونیم این اتاقو تغییر بدیم. باید آذوقه ببریم اون پایین. ایده خوبی بود. دارم میام داخل. گیر کردم، کمکم کنه. اینجا فقط یه مشکل داره، بیرون رفتن ازش تو سخته. میتونی داداش. پدرمون در میاد، باید درستش کنیم. آره ولی چطوری؟ میخوایم بریم یه شام خوب بخوریم و بعدش بریم دیدن شهر. خیلی خوبه. بیلبوردها رو ببین. این شهر واقعا فوق‌العاده است. حیرت خیلی انگیزه. ازت ممنونم تو متی. بهترینی. باید برم تو کارش نه؟ آره، پایه ای؟ میریم که پاره کنیم تو به حجره همینه. ای والله رفتم تو. دمت گرم. برو ببینم. داداش فکر کنم از دیوار رد شد. ننم زنده مونده میذاره. ببین چی یافتم. ستون نقشمون جواب ولی یه داد. مشکل جدید داریم. الان داریم وارد هتل کپسولی میشیم. قراره خیلی خوش بگذره. این مال منه.
الان توی کپسول خودمم، خیلی هم بزرگ و جا داره، خیلی هم راحته، خلاصه باحاله. از همینجا شبتون بخیر. ببینین اصلا شبیه اتاق بازی نیست. پس چه بکنیم؟ باید یه ورودی مخفی دیگه اینجا بسازیم، ولی برای این کارا وقت زیاده. اول باید اینجا رو جمع و جور کنیم و دیوارا رو رنگ بزنیم. ما داریم میریم دیزنیلند توکیو. هیچ وقت فکرشم نمی کردم که بیام منم اینجا. همینطور. خدایا این بهترین هدیه تولد بود. من هیچیو بیشتر از دیو و دلبر تو دنیا دوست ندارم و این تنها پارکیه که سواری دیو و دلبر داره. پس الان میریم اونجا. واقعا خیلی هیجان دارم. خب الان ما اومدیم توی قلعه دیو و دلبر. هنوز راه زیادی مونده. الان روی سواری هستیم. وقتی رفته بودیم کندی شاپ این تندترین پاستیل خرسی دنیا رو خرید. در این لول پاره کردنش 9 میلیونه. روش نوشته قابل اشتغال. لقش 1 2 3. دارم میسوزم. خودتم. آب بدی به من. نگاه تو رو قرآن داره میلرزه. میدونم جاش درد میکنه ولی خواهرم چند روز دیگه میاد، کار داریم. تازه تونستم سواری شاهزاده دیزنی مورد علاقه‌مو ببینم و اینو توی توکیو میتونستم ببینم. خانومه خیلی مهربون بود و یه استیکر تولدت مبارک بهم داد و نمیخوام بذارمش. میخوام برای همیشه نگهش دارم چون نمیخوام بهترین تولد عمرمو فراموش کنم. حالا که این دیواره انقدر تو دلبرو شدن، مرحله بعدی چیه؟ من نورای RGB ام. الان یه چیزی برات میزنم فال کنی. همینطور که دارید میبینید داریم مسیر نور رو مشخص میکنیم. از همین وسط همین شکلی میایم تا پایین. بیا آماده شد. جان آماده ای برای بهترین نمایش نور زندگی؟ 1 2 3. یه جوری ریدی باید قصد کلا کنی. یه نوار داشتیم، انتظار داری چیکار کنم؟ آخرش هم خودم باید جمعش کنم. یادم رفت لباسمو عوض کنم. مردم برگاشون میریزه فکر میکنن تنهایی. این لباسا چیه پوشیدین آخه شما؟ سرت به کار خودت باشه. خفن ترین RGB دنیا رو خب میخوام. بیا بهت ریسه بندازم. ازش خیلی کم دارید خب که. چون تو همیشه همشون میخری دیگه. این چراغا واقعا بی‌نظیرن ولی هر اتاقی به یه ستاپ خفن نیاز خدا رو داره. شکر ما واسه ساختن این اتاق و این ویدیو با لنوو و اینتل بستیم. حالا ببینم چیزی شبیه اونا داری؟ بیا بگیرش. این لپتاپ بازی لنوو لجین اسلیم 7 که توسط پردازنده عالی اینتل تامین شده. واقعا بهترینه. نطمه پیداش کردم. میگم چیزی احیانا تو باغ وحش بزرگ شدی. اینا نیاز داریم رفیق. خیلی دوستت دارم واقعا. دهنتو. وقتشه من و تو بریم زیر یه تخت. تو چرا امروز یه چیزی در چرا رفته؟ مشکلش یه تخت دیگه دوست دارم. برای اینکه این اتاق خیلی بهترکون بشه برامون این لپتاپ پرو 7 آیو فرستادن. این حتی تو فروشگاه هم نیست. بسوزید، این خفن ترین لپتاپ بازی دنیاست و توسط یه پردازنده 13 تیکه اینتل تامین میشه. بزنین قشنگ پوز بدم که حسابی بسوزید. این یه AI داره که میتونه با گذشت زمان چیز میز یاد بگیره. الان دلار نزدیک 70 تومنه. اینا رو فقط میتونین تو خواب ببینین. بیا به همونی که داری بچسب. دارم میام پایین. الکی مرسی لنوو. تازه وارد خونه پریای دریایی شدیم. وای خدای مامان وای، این میبینی؟ جزئیاتو ببین. قشنگترین چیزیه که دیدم. قرار اینا رو روی سقف نصب کنیم جوری که از اول باید میبودن، نه تریکه ایشون زد. من که هنوزم میگم فوق العاده است ولی خب میخوای دهنتو سرویس کنم رو سقف برام ابرم بزن؟ خب چجوری بزنیمشون به سقف؟ همه این وسایل مورد نیاز رو اینجا داریم که قرار رو سقف بذاریم. اونو شبیه ابرا میکنیم. این RGB ها هم از بینشون رد میشن. این رد و برق میشه. اینا همش میره تو حلقم. چی دارم برات؟ شمام عجب چیزیه. عین یه اثر هنری میمونه. خیلی عالی به نظر میاد. هر گیمری میدونه یه مانیتور کمه. دیگه وقتش توکیوی زیبا رو ترک کنیم. خوشحالم که متیو رو آره. میبینم ولی امیدوارم که خیلی خونه رو به هم نریخته باشی متیو. احتمالاً آشوب شده. احتمالاً. میخوایم یکم چرت بزنیم. زودی میبینمت متیو. اتاق بازی ما ترکونده ولی خب خیلی شبیه اتاق بازی مخفی نیست چون اون سوراخ بزرگ اونجاست. آره داره شاپچیت خیلی سریع پیدامون میکنه. بعد باید خدافظی کنی با این کوچولو. خوشبختانه من یه ترفند دارم. جدیداً به درای مخفی خودکار خیلی علاقه‌مند شدم. پس یکیشو اینجا میذاریم. یا با یه تیر دو نشون زدیم. حالا هم شومینه داریم هم یه ورودی مخفی. آبجومینا تکست دادن گفتن یه ربع دیگه میرسن. پس بهتره کم کم قایم بشیم. پس بهتره زودتر قایم شیم. حالا قراره با ماشین بریم خونه و متیو رو ببینیم. وای خیلی هیجان زدم. خیلی خب باید سریع اون ورودی رو با پتو بپوشونیم. شرط میبندم نور RGB از بیرون معلومه. این پتو رو میذارم اینجا جلوشو بگیرم. بزن بابا. من از غذا اینجاست. رسیدن.
خوش اومدین. راستی میدونستیم من تو خونه شوخی است؟ می‌کنی؟ نه شوخی ندارم باهات که. ناراحت نباش. وای خدا. خب بزنم زیر گریه. بالا سرمون از صداشون میاد. ژاپن عالی بود. بیا سری بهتون نشون بدم اینجا رو. نیا کن سقف ابری داریم، یه تپه خوراکی هم اینجا داریم. اینجا رو داشته باشید. دست خیلی خفن شده. این خوشحالم فورتنایت متیو گفتی دیگه این کارا رو نمی‌کنی. ازت خواهش کرده بودم. بازم یه سوراخ دیگه تو دیواره. پله‌های من خراب نشده باشن. تازه درستش کرده بودم. ها؟ الان یه شومینه اینجاست؟ شومینه نداشتن. مت! داداش با اینکه توی اتاق مخفی هستیم ولی فکر کنم خوب قایم نشدیم ها. اگه اون تختو بلند کنه سرسره رو میبینی. این دیگه چیه؟ خب انگار دید. یه سوراخ تو وسط این کفه. میدونم یه چیزی به این شومینه مشکوک ربط داره. ای خدا. جدی میگی؟ متیو! ای خدایا. این چیه؟ اتاق بازی مخفی. یه اتاق بازی مخفی دیگه یکی کافی نبود؟ دفعه دیگه خواستی ما رو بفرستی جای دیگه جوابت نه آبجین پیدام کرد. باید PS5 همو بدم به شما. سابسکرایب کنید.